محمد رسول الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. با سلامی نو شما را خوش آمدید میگوییم به برنامه نوی قصه پیامبران. یادآور میشویم که در برنامه گذشته درباره نبی الله ابراهیم علیه السلام سخن گفتیم. او در عراق زندگی میکرد. بتها را شکست و آنها را به خاک یکسان کرد و خواستند او را بسوزانند، در حالی که جوان بیش نبود، لیکن الله او را نجات داد. سپس او را پادشاهی ظالم و طغیانگر نمرود نزدش خواند. با او بحث کرد و خواست او را ناچیز گرداند. میخواست او را نزد مردم مسخره کند، لیکن خداوند این پادشاهی ظالم را مغلوب کرد. ابراهیم علیه السلام در عراق دعوت کرد، اما هیچ کس جز پسری برادرش لوط و زنش سارا ایمان نآوردند. آنها میخواستند ابراهیم خلیل را بکشند، میخواستند مکر کنند. خداوند به ابراهیم علیه السلام اجازت داد تا هجرت کند. پس از عراق به سوی فلسطین هجرت کرد. این هجرتی طولانی بود. پیامبران هجرت میکردند، در روی زمین سیر میکردند. الله ذوالجلال اهل ایمان را اجازت داده است تا در روی زمین به خاطر او هجرت کنند. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. پیامبران این چنینند، در روی زمین هجرت میکنند، سیر میکنند. قل سیروا فی الارض فانظروا قل سیروا فی الارض فانظروا كيف كان عاقبة الكافرین. ابراهیم علیه السلام با همراهی لوط و سارا از عراق برآمده سوی فلسطین رفتند، زمینی با برکت. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. ابراهیم علیه السلام با همراهی زوجه‌اش در فلسطین قرار گرفتند. ابراهیم علیه السلام با همراهی زوجه‌اش سارا از فلسطین به سوی مصر سفر کردند تا مردم را به سوی خدا دعوت کنند. وقتی که آنجا رسیدند هیچ کس خدا را عبادت نمی کرد. ابراهیم علیه السلام دچار بلای دیگری شد. آنجا پادشاهی ظالم و سرکشی بود که به زنها دست درازی میکرد. وقتی میدانست که مرد زنی زیبا دارد، زنی او را با زوری و ظلم و تهدید میگرفت و صاحب آن زن میشد. سربازانش را به سوی ابراهیم خلیل فرستاد. وقتی که نزد ابراهیم آمدند از زن او پرسان شدند، او گفت این خواهرم است. ابراهیم خلیل را مقصدش خواهری اسلامی بود، خواهری همدین. مقصدش این نبود که او زنش نیست. سربازان برگشته رفتند. پادشاه اصرار کرد تا آن زن را بیارند. سربازان دوباره نزد ابراهیم رفتند، خواستند زنش را به زور برند، زن ابراهیم سارا را. ابراهیم صد راه آنها شد، لیکن آنها او را به زور گرفتند. تصور کنید چه خیل زن یک انسان از او به زوری گرفته می شود برای پادشاهی ظالم و جبار. ابراهیم علیه السلام در خانه اش زندانی شد. خدا را دعا میکرد تا زنش سارا را نجات دهد. او را بسته به سوی پادشاهی ظالم بردند. هنگامی که وارد قصر شد خدا را دعا میکرد تا او را از این پادشاهی ظالم نجات دهد. وقتی که این پادشاهی ظالم خواست به او نزدیک شود، سارا خدا را دعا کرد. آن مرد به زمین افتاد. پادشاهی ظالم به زمین افتاد، بدنش شل شد، نمی توانست حرکت کند. او را صدا زده گفت خدایت را دعا کن تا مرا نجات دهد، شفایم دهد. اگر دعا کنی خدا مرا نجات دهد، من دیگر به تو نزدیک نمی شوم. خدای ذوالجلال را دعا کرد، اما او حیله کرد. کوشش کرد دوباره به او نزدیک شود. بار دیگر سارا خدا را دعا کرد. أَمَّن يُجِيبُ المضطر إذا دعاه. این مرد دوباره شل شد. سارا را التماس میکرد. تصور کنید این منظره را. ابراهیم خلیل دعا میکرد
سارا دستهایش را بالا کرده دعا میکرد و این مرد هرگاه که شل میشد سارا را التماس میکرد. سارا دعا میکرد خداوند این مرد را شفا میداد. هنگامی که دوم باره به پا خیست باز نیرنگ بازی کرد. کوشش کرد تا با سارا مراتبه سوم دست درازی کند. او خدا را دعا کرد. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. مراتبه سوم شل شد. از سارا کمک خواست. به او گفت خدایت را دعا کن تا شفایم دهد. وقتی خدا را دعا کرد و او شفا یافت و از جا خیست، سربازانش را خوانده گفت او را برید از نزدم که او شیطانی است. و یک خادمه از خدمتگارانش را با او هدیه کرد. نامش هاجر بود. سارا با همراهی هاجر به سوی ابراهیم خلیل برگشت. وقتی نزد او در آمد ابراهیم از او پرسید چی رخ داد؟ چی گذشت آنجا؟ زنش جواب داد خدای ذوالجلال مرا از این مرد ظالم نجات داد. خدای ذوالجلال مرا از این مرد ظالم نجات داد و هاجر را خدمتگزار من کرد. هاجر را به من عطا کرد. ابراهیم همراهی هاجر و سارا به فلسطین برگشتند تا که مرحله نوی برای زندگی ابراهیم خلیل شروع شود. علیه الصلاة والسلام. قصص نور قصص قصص نور قصص ابراهیم علیه السلام با همراهی هاجر و سارا دوباره به فلسطین برگشتند. وقتی که به فلسطین برگشتند سارا دید که عمر ابراهیم علیه السلام خیلی گذشته است. به پیرانسالی رسیده است اما آنها فرزنددار نشدند. خداوند به آنها فرزند نداده است. هاجر را به او عطا کرد. گفت بگیر او را، با او ازدواج کن، شاید خداوند به تو فرزند عطا کند. هاجر را به زنی گرفت. هاجر از ابراهیم خلیل باردار شد و پسری به دنیا آورد. او را اسماعیل نام گذاشتند. این اولین پسرش بود. چقدر خوشحال بود ابراهیم علیه السلام از این پسر. وقتی که با او خوشحال بود سارا رشک میکرد. میخواست آنها را از هم دور کند. خداوند به ابراهیم علیه السلام وحی کرد این که تو و زنت هاجر و پسرت اسماعیل به سوی زمین خشک هجرت کنید، به سوی وادی که نه زراعت بود و نه آب و نه انسان. کجاست این مکان؟ این مکه نام دارد. هجرت کنه ابراهیم. ابراهیم با همراهی هاجر و پتیفلک شیرخواره‌اش اسماعیل به سوی زمین خشک هجرت کرد، به سوی وادی بین کوه‌ها، به سوی زمینی که زراعت نداشت، آب نداشت، آدم نداشت، پرنده هم نداشت، زندگی وجود نداشت. زنش هاجر و پسر شیرخواره‌اش اسماعیل علیه السلام را آنجا گذاشت که آنها بجز اندک آب و کمی خرما چیزی نداشتند. آنها را ترک کرد. هاجر از پسش می آمد و می گفت ای ابراهیم ما را به کی می گذاری؟ او جواب نمی داد. ای ابراهیم چرا ما را ترک می کنی؟ آیا خداوند تو را به این کار امر کرده است؟ ابراهیم برگشت و گفت آره خداوند مرا امر کرده. خداوند مرا امر کرده. وعلى الله فليتوكل المؤمنون. هاجر این هنگام گفت برو خداوند ما را خوار نمی کند. این طور باشد برو خداوند ما را خوار نمی کند. ابراهیم خلیل آنها را ترک کرد. زمینی خشک بین کوه‌ها، وادی که نه زراعت داشت و نه آب. ابراهیم خلیل ترکشان کرد و به بالای کوه برآمده دستانش را به سوی آسمان برداشته خدای ذوالجلال را دعا میکرد. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع. کدام وادی است این؟ این مکه است. پروردگارا تا نماز را برپا کنند. برای آنها دعا میکرد. دلهای بعضی از مردم را به سوی آنها مائل کن و از میوه ها به آنها عطا کن تا که شکری تو را بکنند. در این زمین خشک اسماعیل و هاجر باقی ماند. زمینی مرده. آبشان تمام شد، طعامشان تمام شد. این شیرخواره از گرسنگی گریه و فغان میکرد. چی باید کرد؟ او میدانست که خداوند تنهایشان نمیگذارد، لیکن کسی نمی آمد تا راهنماییشان کند. به جای بلندی برآمد.
نام آن صفا بود. سپس به سوی دیگر بلندی رفت، نام آنجا مروه بود. از صفا به سوی مروه می دوید، فریاد می زد، کسی کمک می کند، کسی جواب می دهد. 7 بار رفت و آمد و در مروه تمام شد. وقتی که آنجا تمام شد، آواز را از نزد پسرش شنید. یک نفر را نزد اسماعیل علیه السلام ایستاده دید. اسماعیل مدام از شدت گرسنگی و تشنگی گریه میکرد. نزد پسرش آمد تا کمکش کند. آنجا جبرائیل علیه السلام نازل شده بود. زمین را با پرهایش زد. از زمین آب برآمد. کدام آب است این؟ بهترین آب در روی زمین. این آب زمزم است. چرا آن را می نوشند؟ پاکترین آب، آبی با برکت. وقتی که آب پیدا شد، مادر اسماعیل شتابان از آن آب به پسرش نوشانید. اگر این آب را هاجر همان خیل می‌گذاشت، اگر آنها را جبرائیل علیه السلام همان خیل می‌گذاشت، زمزم به مانند دریای جاری می‌شد. پسرش را از آن آب نوشانید و خود نیز از آن آب نوشید. پس جبرائیل علیه السلام از او پرسید: ابراهیم شما را به کی سپاریده است؟ گفت به خدای عزوجل سپاریده است. جبرائیل علیه السلام گفت: این طور باشد خداوند هیچگاه تنهایتان نمیگذارد و در همین مکان خانه خدا ساخته می شود و آن را همین پسر با پدرش بنا می کند. هاجر و اسماعیل در این وادی زندگی می کردند. خداوند به آنها میوه ها و خیرهای بسیار عطا کرد. قافله از جنوب، از جرهم، از قبیله عرب قافله می گذشت. دیدند که در آنجا پرنده ها پرواز می کنند. آمده دیدند آن آبها و خیرها را و از مادر اسماعیل اجازه خواستند تا با او در این وادی مسکن بگیرند. مادر اسماعیل علیه السلام آنها را اجازه داد و مردم عرب در این مکانی با برکت زندگی می کردند. از اینجا قصه مکه شروع شد. ابراهیم خلیل که در فلسطین بود، به نزد پسرش اسماعیل علیه السلام که او را در مکه گذاشته بود برگشت. آن پسر به سین رسیده بود که با پدرش راه می رفت. بازیکن شده بود. چقدر ابراهیم علیه السلام او را دوست می داشت. وقتی که به پای خود روان گشته بود و با پدرش کمک رسان شده بود، پدرش گفت: ای پسرم، خداوند مرا به کار امر کرده است. به چی چیز تو را امر کرده است ای پدر؟ گفت: خداوند مرا امر کرده تا تو را ذبح کنم. با واسطه خوابی که دیده بود. تصور کنید امر خداوند را با ابراهیم علیه السلام. باید ذبح کند پسرش را که سالیان دراز در منتظر آمدنش بود. در این سن و سالی که با بازی مشغول بود، گفت: ای پسرم، خداوند مرا امر کرده است تا تو را قربانی کنم. به جواب پسر نگرید. قال یا ابت افعل ما تؤمر. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. الله اکبر. چگونه امتحان است این؟ چی بلایی باشد این؟ این امر تنها به گفتن نیست، بلکه به انجام دادن این امر است. پسر به پدرش میگوید: ای پدر، ذبح کن مرا چنانه که خداوند تو را امر کرده است. وقتی که تسلیم امر خدای ذوالجلال شدند، پدر پیشانی پسر را در زمین گذاشت، سنگی را بر زمین نهاد، سپس پسرش را آورد، کارد را تیز کرد، کار تیز شد. پسر به پدرش گفت: ای پدری من، رویم را بر زمین گذار. گفت: برای چی ای پسرم؟ گفت: تا بر رویم نگاه نکنی که رحمت آید. اسلم وتله للجبین ونادیناه. ابراهیم خلیل کارد را بر گردن پسرش برد، اما کارد نبرید. پسرش به او گفت: ای پدری من، آن را سخت‌تر زیر کن، سخت‌تر زیر کن، این امر خدای ذوالجلال است. ابراهیم آن را سخت‌تر زیر کرد، اما کارد نبرید و ابراهیم علیه السلام در امتحان پیروز شد. منادی را شنید که ابراهیم خلیل را ندا می کند. به آسمان نگریست: کیست مرا ندا می کند؟ ونادیناه ای یا ابراهیم قد صدقت الرؤیا. در امتحان پیروز شدی. إنا
إنا كذلك نجزي المحسنين. کی میتواند چنین کار را انجام دهد جز ابراهیم خلیل علیه السلام؟ عجیبش این که تنها ابراهیم علیه السلام نه، بلکه پسرش که با پدرش میگفت ای پدر بکن آن کاری را که امر کرده شده ای، لیکن او کار را به الله ذوالجلال سپاریده بود و میگفت تو مرا از جمله صبر کنندگان میابی. این کار مقبول خداوند شد و ابراهیم علیه السلام در امتحان پیروز شد. به سوی آسمان نگاه کرد، دید که گوسفندی از آسمان فرود می آید. وفدیناه بذبح عظیم. الله ذوالجلال گوسفندی را فرستاد فدیه به جای اسماعیل. ابراهیم علیه السلام آن را به جای پسرش ذبح کرد. ابراهیم فرمان پروردگارش را به جا آورد. چگونه امتحان بود این! إن هذا لهو البلاء المبين. این ابراهیم خلیل الله و پسرش اسماعیل علیه السلام بودند که امر خدا را به جا آوردند. ابراهیم خلیل با همراهی زنش سارا در فلسطین زندگی می‌کردند و ابراهیم با اکرام کردن مهمانانش مشهور شده بود. روزی نبود که به خانه او مهمان نآید. روزی از روزها 3 مرد غریب آمد. آنها را نمی‌شناخت، از فلسطین نبودند، اثری سفر هم در آنها دیده نمی‌شد. ابراهیم خلیل آنها را در خانه اش مهمان کرد. وقتی به خانه او در آمدند گفتند سلام. قومی که نمی‌شناختشان گفتند سلام. ابراهیم علیه السلام آنها را ندیده بود. هیچ اثر سفر در آنها دیده نمی‌شد. وقتی آنها را مهمانداری کرد، پنهانی گوساله را کشت و آن را بریان کردن از آنها آورد. لیکن کسی از آنها دست سوی آن دراز نکرد. مهمان اگر نخورد یعنی چی سیری در آن هست. قال الا تأكلون فأوجس منهم خیفه. وقتا که دیدن ابراهیم علیه السلام ترسید گفتند نترس، ما بشر نیستیم، ما ملائک رحمان هستیم. من جبرائیل، این میکائیل و این هم اسرافیل، بزرگترین ملائک رحمان، به سوی تو آمدیم. چی شد که شما آمده؟ زن ابراهیم سارا که ضیافت می آراست می شنید آنها را. خانه ها میده بودند. ابراهیم گفت چی شد که شما آمده؟ گفتند ما به سوی قوم لوط آمدیم تا آن قوم را نابود سازیم. وقتا سارا این سخن را شنید خوشحال شد از اینکه قوم ظالم را خداوند نابود می سازد. زنش خرسند بود، از شادی می خندید. وقتا شنیدند که زن ابراهیم علیه السلام می خندد، او را به پسری با آنها داده می شود بشارت دادند. بعد عمری طولانی، بعد گذشتن چندین زمانه که زن پیر شده بود، و پسری با نام اسحاق بشارت دادند. تنها این نبود، بلکه پسر اسحاق را نیز می‌بیند که او یعقوب علیه السلام است. وقتا که گفت یا ویلتا أألد وأنا عجوز وهذا بعلی شیخا إن هذا لشیء عجیب. ملائکه ها به سارا جواب دادند قالوا اتعجبین من امر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. تعجب نکن، این امر خدای ذوالجلال است. ابراهیم و سارا وقتا که ترس از آنها دور شد آرام شدند. ابراهیم خلیل که برای مردم حلیم بود با مردم رحم میکرد. با ملائکه ها گفتگو کرد تا قوم لوط را عذاب ندهند. گفت صبر کنید، بر عذاب آنها عجله نکنید، شاید ایمان بیارند. در آنها قومی هست که ایمان آوردند، در آنها لوط است، در آنها دخترانش هستند. و ملائکه ها درباره قوم لوط گفتگو میکرد. فلما ذهب عن ابراهیم الروع یجادلنا فی قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب. ای ابراهیم، فرمان داده شده است و عذاب خدا نازل می شود و هرچی را که خداوند حکم کند بازگشت نیست بر آن.
و زود است که قوم لوط را عذاب گرفتار می شود و کسانی که ایمان آوردند نجات می یابند. ابراهیم خلیل علیه السلام و زنش سارا با سبب اکرام کردن مهمانها بشارت داده شدند به اسحاق و از قفای اسحاق به یعقوب. ملائک ابراهیم خلیل را ترک کرده به سوی قوم لوط رفتند. قصص نور قصص قصص نور قصص حكمة وصبر. ابراهیم علیه السلام گاهی به سوی پسرش اسماعیل علیه السلام و زوجه‌اش هاجر و مکه می رفت و از حال آنها با خبر می شد. وقتی که اسماعیل جوانی با قوت و بازو شده بود، ابراهیم نزدشان رفت، دید که او تیراندازی می کند. اسماعیل علیه السلام تیرانداز بود، تیراندازی را آموخته بود برای جهاد در راه خدا و پیامبرمان صلی الله علیه و سلم می گفت تیراندازی یاد گیرید، زیرا پدر شما قصدش اسماعیل بود، تیرانداز بود. روزی از روزها ابراهیم نزد فرزندش اسماعیل علیه السلام نشست و گفت ای پسرم، خداوند مرا به کار امر کرده. گفت چی کار بوده است ای پدر؟ گفت خدای عزوجل مرا به آن امر کرده تا در این وادی خانه بسازم. این خانه برای پرستش خدای ذوالجلال باشد، برای یکتا پرستی آن ذات، خانه برای خداوند. گفت ای پدرم از من چی میخواهی؟ گفت میخواهم کمکم کنی ای پسرم. اسماعیل علیه السلام در این وادی سنگ ها جمع میکرد و ابراهیم خلیل اصلی خانه را میساخت و آن را می برداشت تا خانه از برای خدای ذوالجلال باشد. چگونه خانه است این قصه کعبه است و سرشوی آن است. ابراهیم خلیل به پسرش اسماعیل خانه می سازند تا آیت برای مردم باشد. از برای این خانه خاصیت های کلان می باشد. این خانه مثل دیگر خانه ها نیست، این اولین خانه است که برای مردم گذاشته شده است. و اذ یرفع ابراهیم القواعد من البیت وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل. سنگ ها را می برداشتند و بالای هم می گذاشتند. سنگ را بالای سنگ می گذاشتند تا خانه سازند. و این صورتی که امروز هست نبود، یک خانه عادی بود، سنگ ها بالای هم، تا که خانه شود از برای طواف، تا که زیارتگاه مردم تمام عالم شود، تا شأن برای این خانه باشد. امروزها میلیون ها این خانه را زیارت میکنند که وادی بیش نبود، حتی آب نداشت، زراعت نداشت، حیات هم نبود در آنجا و خداوند از آنجا پاکترین آب را برآورد، سپس در آنجا بزرگترین خانه را بنیاد کرد. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم. ابراهیم علیه السلام در مقام می ایستاد که بعد به مقام ابراهیم نامگذاری شد تا که سنگ را بالای سنگ گذارد تا خانه بسازند و آنها این خانه را می ساختند و این خود عملی بزرگ است و باز خدا را دعا می کردند. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. خدا را دعا میکرد تا این کار را از آنها قبول کند. این کدام کار است؟ همان ساختمان کعبه است. جای یکی از سنگ ها باقی مانده بود. ابراهیم خلیل به پسرش گفت ای پسرم، همین سنگ آخر را بده تا به این رکن گذارم. در یکی از گوشه های آن سنگ نمی رسید. گفت ای پسرم سنگ به من ده. گفت ای پدر مانده شدم. گفت ای پسرم برو این خیل باشد. اسماعیل علیه السلام از آنجا دور شد. جبرائیل علیه السلام نازل شد. گفت چی میخواهی ای ابراهیم؟ گفت سنگ میخواهم تا در این مکان خالی گذارم. گفت بگیر این سنگ را، این از جنت است.
و ابراهیم خلیل آن را گذاشت و به نام حجر الاسود مشهور است. گفتند که آن سنگ سفید بوده است و با سبب گناههای مردم سیاه گشته. این سنگ تا این زمان وجود دارد. تا این زمان این کعبه شاهد است بر تاریخ گذشته. چیکار کرد ابراهیم خلیل بعد ساختن این خانه و چگونه مردم را به زیارت این خانه آمدند و چگونه گرد آن طواف کردند و چگونه است قصه ابراهیم علیه السلام با آن 4 پرنده که قصه است با ابراهیم علیه السلام و چی شد با 2 پسرش اسماعیل و اسحاق علیه السلام، در کجا زندگی کردند و حیات آنها چگونه بود. این است موضوع آینده ما در برنامه آینده ان شاء الله. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قصص نور قصص